چرا نذاشتیم بره مدرسه؟ چون تکلم نداشت. صحبت کردن اصلا نمیتونست. عجب. نمیتونه حرف بزنه. نمیتونه حرف بزنه. 4-5 ساله بود که متوجه شدیم که بچه اوتیسم داره. اصلا این کلمه اوتیسم ما قبول نمی‌کردیم با خودمون. خب هیچ چیز دیگه ای واکنش نشون نمیده. اصلا فقط من صداش کنم اشکال نداره تست کنی. صداش کن. نه آقا. امیرعلی جان. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية الله حیرت انگیزه. الله اکبر. حیرت انگیزه. الله اکبر. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. الله اکبر. الله اکبر. امیرعلی سواد نداره. امیرعلی اوتیسم داره. تکلم نداره. معلوله و فقط با شنیدن صدای قرآن رو باز میکنه و اون نقطه رو نشون میده. پروردگار تو درباره بنده اش زکریاست. آنگاه که زکریا پروردگارش را آهسته ندا کرد گفت پروردگارا من استخوانم سست گردیده. آورد آیاتو. سبحان الله. سبحان الله.